نارنج رو با یه دستگاهی که یا رنده، قسمت ریز رنده، یا با یه سوهانی اینو پوست روش رو میگیریم. اگر پوست روش رو نگیریم، وقتی که میذاریم برای مربا چندین بار میجوشونیم صفر میشه، اما زمانی که پوست روش رو میگیریم بعد از چندین بار جوشیدن این نارنجمون حالت نرمی پیدا میکنه. نارنج رو به این صورت پوست روش رو میگیریم، چون هم اون پوست روشش اگه با بمونه به تلخی میزنه. این پوست روی که میگیریم دیگه تلخی نداره، تلخیش خیلی کمتره. بعدا یکی هم این که نارنج لطیفتر میشه، بافتش لطیفتر میشه برای پختن مربا. همین خاطر پوست روش رو یا با قسمت ریز رنده یا با این سوهانا پوست روش رو میگیریم. سعی کنید که زیاد دیگه رنده نکنید، چون اگر زیاد این برنامه انجام بشه پارگی ایجاد میشه و به صورت مربامون خوشگل دیده نمیشه. این هم یه روشیه که با رنده، قسمت ریز رنده انجام میدیم که پوست روی نارنج رو میگیریم که لطیفتر باشه. در انتخاب نارنج باید دقت کنیم نارنج باشه که صاف باشه و پوستش نارنجی باشه و بتونیم اگر صاف نباشه خیلی برامون سخت میشه که این قسمت هایی که پوست لایه پوستی نارنج و لایه روی پوست نارنج میخوایم بگیریم به مشکل برمون. اما به نظر من از زمانی که من این دستگاه رو خریدم که حالت سوهانه، خیلی راحت تر میتونم پوست روی نارنج رو بگیرم.